در قسمت اول و دوم از مجموعه شهر اسپلیت به داستان دیوکلتیان و نرسه پرداختیم و در قسمت سوم بخشی از کاخ دیوکلتیان در این شهر رو با هم دیگه تماشا کردیم. در صورتی که هنوز اون 3 قسمت رو ندیدین، برای شما لینک اون قسمت ها رو در بخش توضیحات قرار میدم. اما به طور خلاصه در قسمت گذشته در مورد زیرزمین، دروازه، میدان اصلی و معبد جوپیتر صحبت کردیم. در این بخش که آخرین قسمت از این مجموعه است، به دیدن کلیسای جامع و برج اون میریم. همراه ما باشید. کلیسای جامع سن دومینیوس در کاخ دیوکلتیان در میدان پریستایل قرار داره. این کلیسا در قرن 4 ساخته شده و یکی از قدیمی ترین کلیساهای کاتولیک محسوب میشه. امروزه این کلیسا محل استقرار اسقف اعظم شهر اسپلیت است. اما کلیسای جامع سن دومینیوس هم مثل بسیاری از ساختمان‌های این شهر در طول سالیان سال دستخوش تغییرات زیادی شده. این کلیسا در ابتدا به عنوان معبد جوپیتر ساخته شد و اگه خاطرتون باشه در قسمت قبل گفتیم که دیوکلتیان تجسمی از پسر جوپیتر، خدای خدایان رومی بود. پس این مقبره در اصل به عنوان مقبره دیوکلتیان در نظر گرفته شده بود. امپراتور دیوکلتیان پس از مرگش در این مقبره که برای اون ساخته شده بود دفن شد. اما بلافاصله بعد از مرگ او در سال 313 کنوانسیون میلان به همه مسیحیان این حق رو اعطا کرد که آزادانه دین خودشون رو تبلیغ کنند. مسیحیان چندین کلیسا بر روی قبور شهدای مسیحی در سالونا که پایتخت اداری امپراتوری در آن زمان بود ساختند. و این شهدای مسیحی کسانی بودند که به فرمان دیوکلتیان کشته شده بودند. 3 قرن بعد در قرن 7 وقتی که اسلاف‌ها سالونا رو ویران کردند، بازماندگان مسیحی از شهر سالونا به جزایر اطراف گریختند. بخش بزرگی از این جمعیت به اسپلیت و کاخ امپراتور دیوکلتیان گریخت و بعد از بازگشت کاخ متروک امپراتوری رو دوباره آباد کرد. مقبره امپراتوری به یک کلیسای مسیحی تبدیل شد. نمادهای بت‌پرستی و همچنین تابوتخانه‌ای که امپراتور در اون آرام گرفته بود حذف شد. استخوان‌های اولین اسقف سالوناس دومینیوس و آناستازیوس از جمله استخوان‌هایی بود که از شهر سالونا به اسپلیت آورده شد و اسم این کلیسا از نام این اسقف گرفته شده و از قرن 7 تا به امروز به نام کلیسای سن دومینیوس شناخته میشه. برج ناقوس یا گلوکنتورم از 1300 بعد از میلاد به این کلیسا اضافه شد و ساخت اون از 1300 تا 1600 ادامه پیدا کرد و از اون زمان به بعد به نماد شهر اسپلیت تبدیل شده. ارتفاع این برج 57 متره و این بنا اونقدر مهم شده که روی تصویر پرچم و نشان شهر اسپلیت هم قابل دیدن هست.
اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. در سرداب زیر کلیسای جامع سنت دومینیوس که به کلیسای سنت لوسی معروفه، یک کلیسای کوچیک به لوسی مقدس از سیراکیوس، یکی از آخرین قربانیان آزار و اذیت مسیحیان در زمان سلطنت دیوکلتیان در سال 304 وقف شده. ساکنان اسپیلیت به سنت لوسی بسیار احترام می‌ذارند. 13 دسامبر روز بسیار مهمی برای مسیحیان و مردم اسپیلیته. این سرداب به روی عموم باز میشه و دست جمعی میتونن از اون بازدید بکنند. مسیحیان 13 دسامبر رو با شمع‌های فراوون و هدایایی که برای کودکان گرفتن جشن میگیرن. این جشن برای اونها پیروزی نور بر تاریکیه. اینجا پایان روایت ما در مورد شهر اسپیلیت بود. این شهر در کنار تاریخ پرفراز و نشیبی که داره، مناظر بسیار زیبایی هم داره. شما رو دعوت میکنم به دیدن این مناظر از گوشه و کنار شهر، از ساحل زیبا و همچنین پارک طبیعی که در اطراف شهر اسپیلیت قرار داره.
ممنونم که همراه ما بودین. امیدوارم در بخش‌های بعدی هم شما رو همراه خودمون داشته باشیم. خدا نگهدار.